آقا سلام و 200 میلیون درود. اومدیم با پارت 3 بازی دیزگان. پارت قبلش حقیقتش اصلا یادم نیست چه اتفاقی افتاد، ولی خوب بریم اصلا پارت قبلش رو ببینید چه کاری. خب آقا بریم که داشته باشیم این بازی خفن زیبا فوق‌العاده آخر زمانی جالب انگیزه دیگه. بریم آقا چرت و پرت زیاد نگم، بریم که داشته باشیم. پارت دوشو فکر کنم رفتیم توی کمپ اصلی خودمون، بعد تموم شد فکر کنم، نمیدونم. امروز تو این پارت فکر کنم موتورمون ارتباط خب آره، بریم ما موتورمون ارتباط بدیم و بیایم. کجا بیایم؟ همیشه بسا کدومش دست بودش باشه اینو برنده. همیشه مهمات رو کامل کنید، مهمات رو کامل بکنید، فهمیدید؟ هیچ وقت مهماتتون نذارید تمام بشه. بهش من اصلا دنده عقب گرفتم که دنده عقب بگیرش سیو. چه با در اینقدر کوتاه شد؟ همین ماشین بود از این از چیت رد میشد. آقای هاشمی اصلا موتور که ارتقا نمیدی دهن سرویس انقدر آروم میره، انگار رو مخی انقدر وقتی موتور آروم میره. مثلا برای شما شاید این آروم نباشه، برای شما که تازه دارم، ولی وقتی ارتقاش میدید سرعت موتور رو ببینید پشمتون میریزه اصلا از زمین تا آسمان فرق. بگاز میکنم برونش. ما اینجا بازی که میخوایم بریسیم میخوایم آلشوازی در بیاریم. ایوه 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 لو رفتیم کیوم هست ببار توی کوچه ماشین بندازیمش اینجا. بر اطمینان بود که ما رو نبینه و ما خیلی این دهن سرویس اینا رو باید کنم یه مشکلی داره با اینا بخوره. خب اینم موتورمون هم اینجا با بذاریم 10 نفره تی او او نه من به تفنگ خودم وفادار. مولوتوف کوکتل مولوتوف توف توف توف. خب شما میخوام یکم نگاه آروم بریم. هیچ وقت تیرتون سعی کنید تو دزگان خراب نکنید. این چیزی اینجا بود خراب نکنید که اگه خراب بکنید دیزیان شما رو خراب دیگه نمیشه. اصلا غیر منطقی میزنه وسط سرش بد طرف میفته رو زمین. یکم غیر منطقی نیست. فکر کنم دور آتیش از سرچه هست نمیاد. درست میگم یا نه؟ یکیشون اینجا صداش دارم برش سایدی بود پایین. برو دیگه آقا دیدم تو کلی کچلش کچله دیگه. آره دیگه خیلی صدا میشنی کجا بایی عجله یا خدا چه باگی بود. دستم رفت اینجاست بر سر شکست منطقیست. کنه که دیگه شنه با فکر کنم دیگه بچه فکر کنم برو گم شو برسه همیشه یکم وحشی شد. همیشه یکم آروم عمل کنید تو کارتون. ای از اینا
حالت تبره نه چیه این ناموسن. خب ما نیستیم این دور برا دارم از این مثلا یه دونه بسازیم اینو برد یه انمی نیست اون برد بطری این برای باک خورده نایس. کجایی؟ کجا امونش بقل باز اینجا تا بهت بگم کد تنکی لاتی میده ولی لاتی هم میمیره دیگه گفتم لاتی میمیره زد پشت گردنش عمل آروم کنید پوش نیست ناراحتم کردی بچه ها با هیچ وقت از مهمات هم استفاده نمید بذار سعی اینجا از میخواستیم مثلا آروم اینجا رو برد بابا برو گور پدره گردم تو بریدم دارم باید صحبت نظرت در مورد این چیه؟ از اونجا شاید که چقدر سیگما بوی بود سیگما بود سیگما بود آه بابا آره ما باید برق اینجا درست کنیم یه دونه دیگه هم هست بچه ما لاتش برای دیک بار نکنید شد. خب بریم جنراتور رو درست کنیم خب اینم دکمه اسلحه تو بنداز تیر نداری اگه تیر داشتی الان نمیتونستم نفس بکشم حاجی ما خیلی خفنیم فهمید تیر نداره چی دیگه خیلی باهوشی به چیزی نداره که بخوای منو بکشی دیگه بهش بگو گم شه بره بچه گم شه بره گم شه بره All right, let's see if they got an underground bunker around here. خب باز کن بریم دست دیگه میبینی نگاه برای همین میگم کیفیه نگاه لباسش نیست البته لباسش هم یه تیکه هایش هست خود دیک نگاه دستش خونی شده تیکه های از لباسش خونی شده تبره خونی شده نمیدونم حالت تبره چوبه چی خورده خفته نمیدونم زیر زمین میرزم اوه از اینها دیگه میتونیم درست کنیم دیک اونجایی میگه دیک اونجا چون نمیری بالا خب درسته برو دیگه میگه گفت دیک بالای میگم دیک گفت چی؟ گفت دیک هستی نمیدونم چیزی اینجوری گفت فکر کنم یه چند تا موتور نمیدونم چی داره دور پایگاه میچرخه میتونی نگاه کنی یعنی چیه میگه تو خوبی دیگه هم مثلا سیگما جواب نمیده الان تازه جواب داد لاتی باش تا بریم بالا پیر شدیم تا بریم پایین پیر شدیم مثل جیتیایی هم نیست این چیزی بگیری حدیات فون ببینیم چیه اینجا که این داره میگه الان مثل درخت داری چی رو واقعا میبینی
چیزی نمیبینم، Right. من چی Someone's on the نمیبینم hunt. آقا، I see smoke from their campfire. چیزی نمیبینم. خودش هم داره میگه چیزی نیست. No, god damn it, با Boozer. Gotta بعدیش get اینه your مثل arm healed GTA up so we can نمیره ride the hell پایین out of here. همسه I'll take care of him. که بگیره سور بخوره بره پایین هم. البته اگه بخواد بینی دست سور بخوره بره پایین بدون دستگیر Try to stay منطقی away نیست in حقیقت case they همچین head your دستش way. Digging out. میسوزه. آتیش فیزیکدان باشه. البته این همه باید بدونم ولی خوب Oh, shit's killing me. من خسته تر از تو شدم حقیقتا. یه ساعتی گرفتمش پایین هیچ گوی هم نمید. اوه Nothing like scrap. از اینا اوه یکی از اینا داد به همه. من دنبال مپ نیستم. و یکی دیگه از اینا بکنم خوب چیز زیاد جالبی نبود ولی ساعت 2 هم برامون باز شد. ساعت دو این ردیف هست که روشه. ساعت 2 باید بریم پیش میگم باید بریم پیش بروزر فکر کنم. بروزر بوده دیگه. چی؟ بنزین نبود؟ بنزین نمیخواد. St. John to Copeland's camp. It's done. The radio tower's locked down. I've restored your radio network. Copy that. You may not see the value in St. John, but Radio Free Oregon is the only thing keeping us from turning into savages. ساکت شمالی ساکت بودن. About 9 square miles. Try going hungry for 3 days. There's no such thing as a starving patriot. Well, sir, I hope to God about that. Copeland out. Radio Free Oregon. Jesus, what have I done? Boozman, you awake? I'm up. کجا داریم میریم دیگه؟ می پیش روز چه کدوم گوریه؟ Heading to that camp you spotted north of the mountain. چه یادم نمیاد بزنیم بسیم. نایس. Find out when I باز get اینجا there. یه Dig it پاده out. دیگه هست بابا. ما رو سایت خدا وکیل. Boozman, you were right. They set up along the railroad tracks. Kill everyone in the sons of bitches. فهمیدن یا نه؟ That was kind of the plan. Dig it out. فهمیدن یا نه؟ با موتور من تو رفتار نکنش. چند نفرین؟ خب نظری چند نفر؟ همه تون اومدی همینجا بود. بمیر مرد. بابا زدم دیگه باید میمارد دیگه. همون لحظه که من زدم ریلود دست میگفت ریلود دارم میکنم. اوه تله باسه من لکی بازی واسه یه حرفا هنوز زنی. سیگما بو لطفا آهنگش پخش کنید. نه این آدم نیست. داره تکن چجور جا خالی دارید؟ بلش هم نمیتونی اینجوری جا خالی بدید. اولیو او هدشات خود دومی نبودیم همون اول میزدی. تیر خورده دادم میگرده با یک تیر دیگه میزن منطق بزن برستک من به تو طلب رو دادیم ولی دیگه نگفتیم بیا. هدشات همون اولی هم هدشات بود چون من دومه
بچه وقتی تیراندازی میکنید توی کم خب سریع فرار کنید، به دلیل اینکه مثلا بعضی وقتا احتمالش هست یک گله مثلا زامبی بگیره نه بهتون کجا باید بکنم باید بریم این بالاه که قرمزه اینجا یا اینجا بود یا بکنم که بلوژر بگو باید کجا بریم یه ساعتی طولش میدارم دلارم یکم جایی نزدمت اصلا تو چجوری اینطوری شد نشتی خب من اینجا رو میکنم بگو باید کجا بریم 2 ساعت من منتظرم کیه بابا سرویس 2 ساعت حرف میزن خب بگو کجا بریم تا به من بگه باید کجا بریم 50 سال طول هنوزم نگفته یکم چرخ بزنیم میگه بعضی وقتا یه باگایی میخوره نمیگه زیاد مهم نیست بیا دیگه راست این آجی ترمز گرفتم داخلش میتونیم از اینم برداریم ببینیم خوبیش تو رو خدا باید کجا بریم تو رو به هر کی میبرد هیچی بیده بالاخره گفت داستان اینجا چیه جاده هم باره اوکی زده بود اگه از بلندی بپرید موتورتون آسیب میخوره بلندی مثلا زیاد مونده تیر عاشق خشاب باجی یکیش داره میاد طرف یه داستان تو کجا بیدی گفتم زامبی داره میاد طبقه تو رو طبقه تو رو نداشتم این داستان طبقه تو دستی دارن چیه این بار کردن آجی عاشق این موتور سواری شما دان سرویس خیلی خوب مثلا یکی از جذابیتش همین موتور سواریه بعد داستانشه بعد کیفیتشه بعد دیگه چیشه این چیه داستان این باید بریم دنبال یکی سگه زمان اصلا سوار بشم بعد تیروز حریون زیادی آسیم نکنم برو دیگه چقدر موتور آروم میره ما برسیم فردا صبح تا آخر هم برسیم
گوزنون. برو روستون کن زوم کن رو مثلا زوم کنه، زوم بوم کنه، قلبش کن. با یه تیر بخوره به لاستیکت بعد دوق چیزی که میدونم بترک. ای پدر سگان میده اینجا میامده روزم میگردیم. ما چجوری صدای میکروفون اونو داریم؟ ماشی کنار کمپ این بچه واسه دیوز واسه حجم زیاده وایسته دیگه داشت اینقدر تیر بهت کردم تیر کل تفنگم تمام شد. چی هست تو اینجوری میری ولی من میانگور میزنم. برو گور بابا. با صفی لودینگ بکنم. نه لودینگ نشد انگار سریع را. از نگاه کیفیت بارون خدا بکی نگاه کن. کیفیت چمنه و زمین نگاه کن. خیلی دوست دارم بکشم برم هیچ واته فرمزاده. رفتیم ساعت یکی چیزمون باز شد تو کپلان. خیلی دی همین الان بریم کپلان موتورمون رو بسازیم و عشق ها صفاسیتی موتورمون بنزین نداره. یه بنزین مشتی هم با تو دلم نمیاد تو کمپ برای بنزین پول بدم نیاد. خب آقا چیا داریم؟ موتورمون ساعت 2 کنیم که اینقدر آروم نره. اینو ببریم ساعت 2. نیترو نمیتونیم بزنیم. بریم با استقامت زیاد میکنه یکیش که پولیش داشته باشیم. پولی هیچ کدومشو نداره. از ظاهری ها ولی بکنم جوابم میده. دلیل داره دیگه اونا زده بود. یه بنزین نه پول دارم بنزین بگیرم. بسا یه رنگ از این رنگ ها بنده رایگانه. این رنگاش رایگانه تو همین کمپ ها تقریبا رایگانه. ما بریم کجا بنزین بگیر بیاریم برگردیم اینجا میشه. برای هم یه خوابی میزنیم اینجا صبح بشه هم لذتشو میبریم. 7% کلن 7 لیتر نمیدونم 7% یا 7 لیتر من الان بنزین دارم. سیگما باشید. بریم بخوابیم اول صبح بشه بعد بریم. هیچ وقت از شب دیزمون خوشم نمیاد. هم زامبیاش بیشتره تو شب. صبح بیشتر زامبیاش میرن میخوابن. تو دست به چیزی زدم الان تو رفتی. خب سریع این کار طولانی نشه. بریم بخوابیم تمامش کنیم بریم. اینکه پارت طولانی بشه مجبوریم وسط پارتی رو قطعش کنیم که هیچی. تو که هنوز بیداری کاکو از اون موقعی که ما اونجا بودیم. اما خوابیدیم اونم خوابید. نینی بروزر همیشه منتظر ما. همیشه این بروزر آدم خوبی آدم بروزر.
چیزی که تو توی کمپ داری نه من ندارم خدا وکیل اصلا کمپ ندارم اینجا همه لباسه و شما چقدر لباساتون تکراریه هر روز باید ما یه محمد ما برداریم نمیشه بردارش گور پدر برون بریم آقا برون بریم طولانی نشه الان تا الان 25 دقیقه شده خب من الان برم 40 دقیقه نمیگیریم مهم نیست فدای سرتون فدای سرم فدای سرتون بازیه دیگه حالا یه پارتش میشه 40 دقیقه ها اینو انجام میدم دیگه براتون دیگه این پارت هم فکر کنم تمام بشه بعدش برون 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 باز گرگ افتاد دنبالمون مسئوله کیت فکر کنم باید یه دونه فنر بندازیم روش یه دونه فنر واو رسیدیم به این لجنزار بعدم میاد این که بیا برو یه دونه چرا خودت آروم صحبت میکنی چیزی تیر میاد یا برفت جنگ جهانی راحت باشه یا برفت چند تا زنده چه خبرتونه موتورم چرا داره دود میکنه به خاطر اون سرا بالا تپه بود سرا بالا تپه بود خریدیم آوریم بزنیم اینو تمام هی دستن من الان همه تون میکشم یه جلو ای اول چند نساده طبقه نمید بات شما اومدین پدرتون سگ پدرتون سگ بسپرد میشه و نزنید نامردا نزنید نامردا منو آشتی نکنید یعنی بچه سال دیگه ماش قریده تموم نشدین تو کجا بود الان جونمون کم نمیریم مشتی خب یه مش تیر میر برداریم خب بریم آقا این اولین پاکسازی فکر کنم بود دومین پاکسازی کجاست اون دوتا دیگه یه خونه این دور برا بود باید اونم فکر کنم پاکسازی میکرد اونه فکر کنم اون آوریه شابامونو ریلود کنیم شابامونو ریلود کنیم منطقیه خیلی منطقیه اینه ان شدیم همه را کدومش بود یه خونه این دور برا بود بجزیم باید این آتیش میزدیم پاکسازی باید اینو میکردیم یادم حالا نگاه کنیم پارت اندازی سرم حالا گنده میشه پارت 50-60 میلیون دقیقه Okay, you boys just keep right on sleeping. Don't pay no attention to me. Come on, boys and girls. Let's do this. هر کی با تو در افتاد اتفاق خاصی حقیقتاً برون اولیه چو خوب میکشیم ببری این که زر پیش سرش من خوب میکشم ای خدا ای اومدم خوب ای خدا
دو به تک نکنید فقط هر هیچ مشکلی نداره فقط دو به تک نکنید این دیزن میدونی بعدی چیه؟ زامبیاشون نصفشون مثل همشون البته نیست یکم تنوع میداری درسته زیادم نباید اینجوری تنوع بدی چون از این بازی با اختناق میرو ولی بطری ولی خب ولی بطری من تو رو برم اینجا بعدم نمیخوام Looks like the kind of place you want to call home, yeah. آقا همدیگه رو نکنید آقا بابا دارم میگم سیری تک و دو به تک نه اینجا نمیتونه رو خدا رو کنم نه سیری به تکی نمیگم ولی سیری به تکی هاشته باشه خب من خیالم راحت شد کسی بیرون نیست God damn it, what you all shit yourself at once? Jesus Christ. دوش من اینجا Goddamn freaks. What the hell are you doing in here? This place is like that trap. زد گلی بود نگو گلی نزدیک خدا وکیلی نکن این کار رو نکن خدا وکیلی نکن از گله خواستم یه جور بازار قراره تهران بیان یه آدم قبلی Boozer, thank you. Yeah, I'll stop by when I can. Deacon out. Plastik keluar. Apa itu? Baju bosku. ذات خرابه شما الان با ویدیو چیز کنه نمیستوب کنه باز ویدیو میگیرم مشکل نیست ولی خدا کنه اینجا ثبت شده باشه دیگه بس ببینم ثبت شده خدا کنه ثبت شده باشه ناموسن ثبت شده باشه ولی تموم نکن خدا وکیلی خیلی باگ میزنه بازی دیزن خدا بعضی جاش اصلا بازی میکنه و اصلا لگ میزنه که 2 ساعت نمیتونی بازی کنی 40-50 دقیقه مثلا یه وای میسه اصلا وسط بازی مثلا همین نمیدونم بعد اینجا وای میسه باز شروع میشه یه چند ثانیه وای میسه باز شروع میشه 34 دقیقه شده پدر سگم میخواستم ویدیو رو بکنم اصلا 30 دقیقه برو I was thinking about heading down to that logging camp, clear out those nests. See more freaks up here. Boozer, no, you're gonna get yourself killed. You gotta wait till you're whole, brother. I'm over here anyway, so I'll take care of the mess. Yeah, okay. Thanks, Boozer, you there? Just calling a checkup on you.
این پارت دیگه به اتمام رفت میرسه. رو مخم حقیقتا. Is that the last of them? این نکنید ما آتیش بزنیم بریم. اصلا من اینجا دیگه نمیمونم. باز الان لگ بزنم بدونم فقط صورت لذتی شده با این بازی مسخره نیست البته، باگاش مسخره. و همین دیگه. خدا دیدی مجبور شدم به این بازی بگم مسخره.